بیننده‌های عزیز و ارجمند، برنامه صبح نو ادامه دارد و امروز مهمان برنامه ما هستند غالب آزمون جمهوری تاجیکستان وطن عزیز من در ژانر اکادمی نمیناسیون سرایندگی شاهرخ واحد. پیش از همه شما را خوش آمدید میگویم، صبحتان بخیر باشد. ز مهر وطن جوش دارد دلم، به حرف وطن گوش دارد دلم. وطن را بنازم مرا در کنار، چو مادر گرفت و نمود بختیار. وطن جان من هم جهان من است، وطن باغ و هم بوستان من است. تشکر زیاد، آوازتان خسته نباشد، صبحتان بخیر باشد، خوش آمده. و خلاصه شما رو باری دیگر از نام کلی بیننده های عزیز و ارجمند با غالبیت در این آزمونی با نفوذ جمهوری شاد باش میگوییم. و البته بگویید که عموما انتخاب شما در همین ژانر غیر عادی گویم هم خطا نکنم کمی مشکل است، ژانر اکادمی چگونه آغاز شد؟ اولا سلام علیکم همه شما. من سپاسگزارم که مرا به این برنامه تکلیف کردین. من از خورده سند به بسیار شوق داشتم. بعد داخل شدن کالج صنعتی به نام صادرخان حافظ آمدم که به اونجا استاد عالمجان یوسفوف بودن. مرا گوش کردن، بچم گفتن بسیار آواز خوب داره، بیا تو. من اصلا 6 مقام میخونم گفته آمادگی بودم در آنجا. بچه همون آوازخانه اکادمی که خان بسیار آواز ناز داره گفته توصیه دادن. بعد همون ژانر را دست عالمجان یوسف در طول 4 سال تحصیل گرفتم، یکم کورس بودن. بعد گوش کردم، استوزه گوش کردم. بعد روز به روز خود به خود بسیارتر شد، خود به خود شوق پیدا شد. بعد مشق کردم، سحر میخستم کالج می آمدم و مشق میکردم. پاسنوفه گولس میگن، مشق کرده هر روز. بعد آوازم هم ایقه نبود. بعد دیاپازون روز به روز سیقل دادم. بعد نصب شد، ختم کرده. بعد صادرخان حافظ، کالج صنعتی به نام صادرخان حافظ. بعد استراوشن رفتم. استراوشن مکتب موسیقی کار بگرفتن، در آنجا آموزگار شده کار فعالیت بردن. بعد استادان گفتن همون استراوشن و بچه معلومات میانه باید تو معلومات خود را عالی کنی. بعد خوب گفتم دوشنبه، شهر دوشنبه رفتم. دوشنبه رفتم کنسرواتوری ملی به نام تلفوجه ستارف در کمیته سپردم. با آنجا من میخواستم دیگر شعبه خوانم، موسیقی سرود به میخوانم گفته رفتم. بعد استازا کنی بچه یگان چی خوان گفتن، استاد برخان محمد خلوف. بعد اونجا من رمز یمشک نکردم، همون چیزا تیار کرده بودم. بعد همونجا خونده دادم، خیلی کمتر زمینه مرانه کاغروز نتوان کرگم тоскливый безотраден мой путь, а прошлое как же со сном томит наболевший грудь. Ямшик не гони лошадей,
Mene kuda bolsız pışı, mene kava bolşe lubi, yamşık negani laşadı. Hamon romans ra خوندم بعد استادا بسیار استادا با معقول شد بعد آموزگارا با دانشجوها همشون جمع شدن بعد استاد برخان محمدقلو گفتن که بچیم بیا تو همون کالج به کدام شعبه ختم کردی همون به داخل کنیم ما تویا نه گفتم استاد من همون ما تویا کار به میگیریم گفتم بعد دستم گرفتن و راست اپرا بالتی به نام صدرالدین عینی بردن مرا در اونجا بردن بعد نزد استاد ادهم خالقوف در آوردن من استاد ادهم خالقوف فقط تلویزیون میدیدم و زندگی با یگان بار ندیده بودم بسیار جالب بود برای من بعد در آمدیم بعد استاد آوازم ادهم خالقوف گوش کردن بعد خودشان با شاگرد کرده گرفتن بعد طول 5 سال استاد ادهم خالقوف دستشان با خواندن تحصیل گرفتم بعد وقتی خواندم بعد کار فعالیتم در آنجا بود اپرا و بالت به نام صدرالدین عینی کار کردیم بعد من همچون میمانس به سخن صحنه با کار میکردم کار با گرفتن بعد هر روز اپرا ها بود اپرا رودکی اپرا کندی و مدن اپرا نیرنگ های میسره میگن همون حاضر 4 مصرع خوانده میتیم باشد مرحمت واسیقش تیار اکنون آیهان با میار اکنون میسره هم آش پخته امشب با مزار اکنون امشب با مزار اکنون گیرید کلیدتان را کافته بینید همیان را فکر و یادتان جانان نگیرید همون جانان را جان نگیرید همون جانان را آی خانقت هر شب سازم یللو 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 آه من با تو قربانم آه صدقه شود جانم آه من با تو قربانم آه صدقه شود جانم جان احسن میخوانیم برایتان در حقیقت مفرخان بینید که در حقیقت آوازی ناتکرار دارن بنابر همین تمام استادان آن کس را به نهایت خواهش کردن که همین سمت همین روی موسیقی رو انتخاب بکنند چون که این خیلی آواز کمچین میشوند خیلی که همه میدونن در ساحه صنعت کسانی که کار و فعالیت میکنن درباره دیگر اثرهای خارجی هم خوانده اید که از خود کرده اید مثلا اثرهای بزرگی اپرا اکادمیکی در جهان علاقه مشهور شدن بله بله استادم بسیار طول 25 سال ایتالیا با کار فعالیت بردن بسیار رپرتوارشان همون ایتالیوی فرانسوزی بود بعد من بیم بسیار همون فرانسوزی اثرهام رپرتوار بسیار من همون رومانس ها آریا ها به زبان روسی ایتالیانی و فرانسوزی می باشه مثال اپرا فاوست آریا میفیستوفل هست فرانسوزی همون مثال
کمتر خوانده میدهم. مرحمت با فکرم تماشابینانی ما هم انتظار همین چیز هستند که انکون با زبانی خارجی چگونه میخوانده باشند. باشد مرحمت. Lovadåret rådavo ona sonsu soppusase ona sonsu soppusase damudu mandolotto parfait les femmes dolo raza peuple confondé ouvre sombre des écus dans une ronde fallo auto do sante distan auto do son pedestan et Satan condelubal et Satan condelubal اکنون بگویید که قدم های شما به همین آزمون چگونه صورت گرفت؟ خواهشی شما بود یا که بازم استادان هدایت کردن که شما باید در همین آزمونی با نفوذ شرکت ورزید؟ نه البته خواهش خودم بود. آرزو کردم میگشتم که همون آزمون اشتراک کنم گفته. بعد تیار دیدم اثرهای انتخاب کردم. هر یک اثر استادم علمجان یوسفوف قطعی مصلحت میکنیم. بعد دیاپازون با طوری میبود آواز با بعد مصلحت استاد علمجان یوسفوف قطعی هر 3 دور با ما اثرهای انتخاب کرده پیشکش کردیم. مخصوصا در همین آزمون جمهوری که علاقه به همین یک دوری بلندترین برآمدید کدام اثر رو شما پیشنهاد کردید به اعضای حکما؟ یکم دور با همون حاضر خواندم آریا مفیستوفیل خواندم. دوره نهایی و کدام؟ دوره نهایی و آریا دون بازیلیو از اپرای سیویلسکی سیلیورنیک همون اثر را انتخاب کردم و همون اثر را پیشکش کردم با تماشاگران. حاضرم کمتر زمزمه کنم. مرحمت ما بینیم که با کدام سرود صنعتکاری ما جای اول را گرفتن در همین آزمون. این اثر بسیار جالب است. عصر 18 بنویستگی و هم کمتر تکنیکی کمتر دشوارتر است. کوشش کردیم استادقت همون اثر را خواندیم دش برآمدیم به فکرم. La calunnia en ventre cielo o naureta assai gentile che insensibilis sottili leggermente dolcemente incomincia sussurrar piano piano terra terra sottovoce sibilando va scorrendo va ronzando dell'orecchie dello gente si introduce destramente e le teste del cervelle pastordere fa gonfiar. بهترین واقعا است اینجا اشتراک کردن در این آزمون با نفوذ و همین ژانر را انتخاب کرده سرایدن این خود یک لحظه باز غالبیت رو به دست آوردن. فکر میکنم لحظه گوارا و خاطرمان تاریخ است در حیات هر یک صنعتکار و همزمان برای ما نیز برای ساکنان جمهوری تاجیکستان چون که چنین صنعتکاران در حقیقت هم ارزنده داریم. اگر فرصت داشته باشیم از کارگردان خواهش میکنیم که پارچه آسمان برآمد شما و لحظه جایزه سپاری را همراهی تماشابینان پیشنهاد میکنیم و تماشا میکنیم. باشد.
Leggermente, dolcemente incomincia sussurrar piano piano, terra terra, sottovoce, sibilando, vas correndo, ronzando, nell'orecchie della gente si introduce destramente nelle teste dei cervelle, pastor dire va gonfiar. Dalla bocca fuoriuscendo, lo scamazzo va crescendo, prende forza poco a poco, vola già di loco in loco, sempre il vano la tempesta, che descende la foresta, va riscando brontolando, chi ti fa roggiolar, alla fin trovò chi scoppia, si propaga, si raddoppia e produce un'esplosione. Come un colpo di cannone, come un colpo di cannone, un tremonto, un temporale, un terremoto generale che farà le rembombar, un tremonto, un temporale, un terremoto generale che farà le rembombar. Il meschino calunniato, avvilito, calpestato, sotto il pubblico flagello per gran sorte va cremar. Il meschino calunniato, avvilito, calpestato, sotto il pubblico flagello per gran sorte va crepar. Sotto il pubblico flagello per gran sorte va crepar, sotto il pubblico flagello per gran sorte va crepar, se va crepar, se va crepar, se va جایی یکم در نمینافسه مذکور واحد شارخ از شهر ایسترفشن. بینندگان گرامی، خوب برنامه صبح نو در تلویزیون ولایتی سوق ادامه دارد و همین بود یک پارچه تاریخی از مراسم جایزه سپاری که امروز ما همراه مهمان ما صحبت آراسته ایستاده ایم. ناگفته نماند که همصحبت امروزه ما هستند غالب آزمون در